دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستین حالتون عالی باشه. خب اومدم امروز قیمت بعضی از اجناس رو بهتون نشون بدم. اینجا یه فروشگاه خیلی بزرگ هست و میخوام قیمت چند تا از اجناس رو تو این ویدیو بهتون نشون بدم. پیشنهاد میکنم که با من همراه باشید. خب از خیارشور شروع میکنیم. یه خیارشور تقریبا 700 گرمی قیمتش هست 74900 تومان. خب قیمت این بیسکویت ها رو بهتون بگم. قیمت این بیسکویت ها هست 15 تومن دونه. قیمت زیتون رو با هم ببینیم. خب قیمتشون هست 172 تومن. خب بریم بقیه رو بهتون نشون بدم. خب اینجا هم که مایه های لباسشویی رو انواعشون میبینین. هم پودرش رو هست هم شوینده ها که مثلا این قیمتش رو بیش زده. قیمتش هست 123,000 تومن. خب این قسمت هم که برنج و نباته. هم لوبیا کیلو چنده؟ لوبیا هم که 240 روش هم زده. این خانه پنیر خب قیمت حلوا رو بهتون بگم که خیلی هم خوشمزه است. پرشین حلوا، حلوای 400 گرمی که قیمتش حدوداً از 151,000 تومان که من به دلار براتون پایینش می‌نویسم. چی؟ خب اینجا هم بسته کلامپه هست که قیمتش تقریبا از 140,000 تومان که این هم کلامپه هست، یکی از شیرینی های خوشمزه ایرانی. قیمت آفینو رو اینجا میبینین که من بخوام یکیشو بهتون نشون بدم. قیمتش هست 79,900 تقریبا 80,000 تومان. انواع کنسرو ها. خب کنسرو بادمجون قیمتشو با هم ببینیم. قیمتش هست 36,500 تومان. این قسمت هم که انواع روغن ها رو میبینین. حالا یه دونش رو برداریم. کورن اویل هست که قیمتش فکر میکنم 189,000 تومان. خب اینجا هم که انواع شامپو ها میبینیم. حالا یکیشو برداریم. سایز کوچیکش قیمتش از 92,900 تقریبا 93,000 تومان که خب میبینین انواع محصولاتش رو هم داره.
اینجا هم که سایل بهداشتی، خمیر دندون و صابون و این چیزا رو دارن. حالا بریم یکیشو برداریم که قیمتش هست 96,300. اینجا هم که لاین دستمال کاغذی ها. یکی پیدا کردم که قیمت داشت، قیمتش هست 33,900 تومان. اینجا هم که انواع پنیر خامه. حالا یکیشو برداریم، قیمت این هم بهتون بگم. مثلا پنیر سفید، پنیر سفید هست اگر اشتباه نکنه 65,000 تومان. بدون از این کوچولو هم قیمتشو ببینیم چنده. پنیر خامه ای هم که من خودم خیلی دوست دارم، قیمتش هست 19,800. اینجا هم که ماست و کشک و سس و اینا رو میبینیم. مثلا قیمت این سس ببینیم چنده. قیمتش 115,000 تومنه. اینا هم که کشک و روش هم نوشته، این پرشین بهش میگن کشک، اما وی اسمش اصلش وی هست که تقریبا 50,000 تومان. خب این لاین هم که انواع شیرها هست، شیر طالبی، شیر عسل که قیمتاشون تقریبا از 10,000 تومان تا 20,000 تومان شروع میشه. اینجا هم که کالباس هست، ببینیم کالباس ها قیمتشون چنده. قیمت مصرف کننده 219,000 تومان. و اینا هم دارن، اینا رو ببینیم چنده. ژامبون مرغ و ژامبون گوشت و اینا که قیمتش هست 225,000 تومان. خب اینم انواع برنج رو دارن، گونیای برنج هست که چون که مارک های متفاوتیه قیمتاشون از تقریبا 130,000 تومان شروع میشه، 490,000 تومان هست کیلویی، یعنی هر یک کیلو، و تا تقریبا 900,000 تومان. این قسمت هم که ماکارونی ببینیم قیمتش هست 27,000 تومان. اینجا هم که انواع آب میوه ها هست که قیمتاشون مثلا این یه شیشه هست 23,000 تومان. داریم که انواع آب میوه، نوشابه اینا رو هم داره. قسمت کاکائو خوراکی مورد علاقه خودم اینیه
ببینیم اینا قیمتشون چنده. اینا 140,000 تومان، قیمتشون 140 تومنه. البته خب این مارک ایرانیه. خب اینجا کره بادوم زمینی رو هم ببینیم. این مارک معروفیه. اینم قیمتش هست 215,000 تومان که خب انواع کره بادوم زمینی رو هم میبینیم که من یکیشو برداشتم. اینجا هم شکلات از اینو داره که قیمت اینم هست 190,000 تومان. خب این طرف هم که انواع سس ها و مرباها رو میبینین که مثلا حالا این سس سزار برداریم ببینیم قیمت هاشون. قیمت 65,000 تومان. و انواع سس های قرمز رو هم خب مثلا این سس رو با هم ببینیم. سس انبه پینو که قیمتش هست 64,000 تومان. اینجا هم مربا که قیمتش هست 56,000 تومان. اینجا هم که انواع کیک ها و کلوچه ها که خب یکیشو من بردارم. قیمتشون هست 15,000 تومان. یادم دقیقه خوش کیوی کیلوی 150. چی؟ کیوی نه شما یه 80 تومن نیاز دارید. 80 شما راحت بشید. شما خورمالو کیلویی چنده؟ خورمالو کیلویی چنده؟ 50. توت فرنگی کیلویی چنده؟ بسته یه مدرسه 120. این دراگون اژدهای آره؟ این چنده؟ دونه. دونه ای 200 آره.